در سالهای اخیر ایران به طور فزاینده‌ای بر توسعه جنگ‌افزارهای بومی و سامانه‌های پیشرفته هوایی تمرکز کرده است، در حالی که نگاه رسانه‌ها بیشتر بر موشک‌های بالستیک و پهپادهای تهاجمی دوخته شده. در پشت پرده پروژه‌ای کمتر شناخته شده و بسیار حساس جریان داشته است. جنگنده نسل 4.5 بومی با نام رمزی شفق 21 و یک سامانه پدافندی نوین به نام سپهر. این دو پروژه به گونه‌ای طراحی شده اند که مکمل یکدیگر باشند و توان دفاعی و هجومی ایران را در یک سطح کاملا جدید قرار دهند. داستان از اوایل دهه 1390 آغاز شد، زمانی که ایران با محدودیت‌های شدید تسلیحاتی مواجه بود و دسترسی به جنگنده‌های مدرن غربی تقریباً غیر ممکن شده بود. در همین شرایط گروهی از متخصصان صنایع هوایی تصمیم گرفتند تا از تجربه‌های به دست آمده در پروژه‌های پیشین مانند صاعقه، قاهر و کوثر عبور کرده و وارد فاز تازه‌ای شوند، فازی که تلفیقی از فناوری‌های به دست آمده از پهپادهای رادارگریز، سامانه‌های اویونیک بومی و مهندسی معکوس نمونه‌های شرقی و غربی بود. شفق 21 از همان ابتدا با هدف یک جنگنده چند منظوره طراحی شد، هواپیمایی که هم در نقش برتری هوایی و هم در مأموریت‌های تهاجمی زمینی بتواند عمل کند. ظاهر این جنگنده ترکیبی از خطوط شکسته و زوایای رادارگریز شبیه به F-35 و طراحی ساده‌تر مشابه مگ 35 است، اما تفاوت اصلی در بخش الکترونیک و رادار است. برای نخستین بار یک رادار آرایی فازی فعال بومی با نام فجر 400 روی آن نصب شده که توان کشف همزمان بیش از 40 هدف را دارد و می تواند با موشک‌های هوا به هوا و زمین به هوا به صورت شبکه‌ای ارتباط برقرار کند. در کنار این موتور توربوفن بهینه شده اوج 21 برای آن ساخته شد، موتوری که نسبت به نمونه‌های پیشین ایرانی راندمان بیشتری دارد و با وجود نرسیدن به قدرت‌های موتورهای غربی، توانایی سوپرکروز محدود یعنی پرواز مافوق صوت بدون پس‌سوز را فراهم می‌کند. یکی از ویژگی‌های خاص شفق 21 استفاده از مواد مرکب بومی در بدنه است که علاوه بر کاهش وزن، سطح مقطع راداری را نیز به شدت کاهش داده است. اما پروژه در همین نقطه متوقف نماند. ایران به خوبی می‌دانست که حتی بهترین جنگنده بدون یک سامانه دفاعی و شبکه پشتیبان در میدان نبرد مدرن آسیب پذیر خواهد بود. بنابراین پروژه موازی آغاز شد، سامانه دفاع هوایی سپهر. این سامانه در واقع نسل بعدی باور 373 محسوب می شود، اما با یک تفاوت بنیادین. سپهر نه تنها یک سامانه موشکی است، بلکه به عنوان یک گره شبکه‌ای عمل می کند که می تواند جنگنده ها، پهپادها و رادارهای زمینی را به هم متصل کند. سامانه سپهر از یک رادار چند باندی استفاده می کند که توانایی کشف اهداف رادارگریز را در باند L دارد و در باند X دقت بالایی برای رهگیری ارائه می دهد. موشک اصلی آن صیاد 5 نام دارد که بردی نزدیک به 300 کیلومتر دارد و در صورت استفاده از جستجوگر فروسرخ دوگانه توانایی مقابله با اهدافی چون جنگنده های نسل پنجم را هم خواهد داشت. یکی از نکات جالب طراحی لانچرهای متحرک هوشمند برای این سامانه است. هر لانچر می تواند به طور مستقل عمل کند و در صورت قطع ارتباط با شبکه فرماندهی همچنان قابلیت درگیری با هدف را خواهد داشت. در رزمایش‌های آزمایشی سناریوی جالبی برای آزمایش ترکیب شفق 21 و سپهر طراحی شد. در این سناریو
رو یک گروه از جنگنده های شفق 21 مأموریت یافتند تا به صورت پنهانی وارد حریم هوایی دشمن شوند و موازات راداری او را نابود کنند. در همان زمان سامانه سپهر به عنوان یک چتر دفاعی در عقب عمل می کرد. جنگنده ها با استفاده از ارتباط داده امن مختصات رادارهای دشمن را برای سپهر ارسال می کردند و سامانه بلافاصله موشک‌های خود را به سمت آن اهداف شلیک می کرد. این همکاری نشان داد که ترکیب هوا و زمین ایران وارد مرحله جدید شده است. ویژگی جالبتر زمانی آشکار شد که شفق 21 از موشک‌های هوا به هوا با جستجوگر دوگانه راداری و فروسرخ استفاده کرد. این موشک‌ها که فوتروس 90 نام گرفته‌اند می‌توانند هم از داده‌های رادار داخلی جنگنده و هم از اطلاعات سامانه سپهر برای رهگیری استفاده کنند. در نتیجه اگر دشمن بخواهد با تاکتیک‌های ضد راداری خود را پنهان کند، موشک همچنان میتواند از طریق ارتباط داده با سپهر مسیر دقیق هدف را دریافت کند. این یک پارچگی همان چیزی است که بسیاری از ارتش‌های پیشرفته جهان در قالب نبرد شبکه محور دنبال می‌کنند. برای ایران که سالها از داشتن جنگنده‌های مدرن محروم بوده، چنین گامی یک جهش محسوب می شود. البته چالش ها همچنان وجود دارند. مثلا موتور اوج 21 هنوز به قدرت موتورهای غربی مانند F110 آمریکا یا AL41 روسیه نمی رسد، یا مواد مرکب به کار رفته در بدنه اگرچه سطح مقطع راداری را کم کرده، اما در برابر حرارت بالا مقاومت کمتری دارد. با این حال رویکرد ایران بر توسعه تدریجی استوار است، یعنی هر نسل نسبت به نسل قبل پیشرفت‌های کوچک اما پیوسته دارد. پروژه شفق 21 به طور کامل رسانه‌ای نشده است، اما برخی تصاویر فاش شده در شبکه‌های اجتماعی نشان می‌دهد که نمونه اولیه آن پروازهای کوتاه و محدود انجام داده است. در این تصاویر طراحی دم وی شکل، ورودی هوای نیمه مخفی و کاکپیت دیجیتال کاملا قابل مشاهده است. از سوی دیگر سامانه سپهر در چند نمایشگاه دفاعی معرفی شده، هرچند بسیاری از جزئیات آن همچنان محرمانه باقی مانده است. اگر این پروژه ها به طور کامل عملیاتی شوند، معادلات منطقه تغییر خواهد کرد. در سناریوی فرضی تصور کنید که یک اسکادران شفق 21 در پایگاه هوایی کنار سامانه سپهر مستقر باشد. دشمن در تلاش است تا با جنگنده های نسل پنجم خود وارد حریم هوایی ایران شوند، اما رادار سپهر در باند ال آنها را شناسایی می کند. مختصات را به شفق 21 می دهد. جنگنده ها با استفاده از موشک فوتروس 90 در فاصله 120 کیلومتری درگیر می شوند و در صورت نزدیکتر شدن دشمن موشک صیاد 5 سامانه سپهر او را هدف قرار می دهد. چنین تاکتیکی کار دشمن را برای هر گونه حمله بسیار سخت خواهد کرد. از منظر استراتژیک ترکیب این دو پروژه نشان می‌دهد که ایران به سمت خودکفایی در چرخه کامل نبرد هوایی حرکت می‌کند. از جنگنده‌های بومی گرفته تا سامانه‌های پدافندی، از موشک‌های هوا به هوا تا ارتباط داده‌ای امن. اگرچه فاصله با قدرت‌های هوایی جهان همچنان زیاد است، اما روند نشان می‌دهد که این فاصله به تدریج در حال کاهش است. در آینده نزدیک ممکن است شاهد نسخه‌های ارتقا یافته از شفق 21 باشیم، شاید با موتورهای قدرتمندتر یا با توانایی حمل تسلیحات در محفظه داخلی برای رادارگریزی بیشتر. همچنین انتظار می رود که سامانه سپهر به یک شبکه سراسری تبدیل شود که نه تنها جنگنده ها بلکه پهپادهای رزمی و حتی موشک‌های کروز ایرانی را هم پوشش دهد.
به این ترتیب داستان شفق 21 و سپهر نه تنها یک روایت درباره یک جنگنده و یک سامانه دفاعی است، بلکه نشان دهنده تغییری بزرگ در نگرش نظامی ایران است. تغییری از اتکا به خرید خارجی به سمت ساخت و توسعه بومی و از تاکتیک‌های سنتی به سمت نبرد شبکه محور مدرن. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.